سلام، به کانال کتاب وایس خوش اومدین. امیدوارم که حال و احوال دلتون خیلی خوب باشه. امروز داشتم با خودم فکر می‌کردم که چرا من اینجام؟ چرا زندگیم این شکلیه؟ اما بعدش به این نتیجه رسیدم اگه من اینجام همش برمیگرده به انتخابایی که خودم کردم. همون انتخابایی که به نظر کوچیک می اومدن اما کم کم مسیرمو ساختن. دارن هاردی توی فصل 2 کتاب اثر مرکب دقیقاً داره همینو میگه. میگه زندگی تو یه شبه ساخته نشده. با تصمیم‌های کوچیکی ساخته شده که شاید حتی یادت هم نیاد کی گرفتیشون. مثلا اینکه امروز تصمیم بگیری 1 ساعت زودتر بخوابی، یا اون لحظه‌ای که میگی ولش کن، حال ندارم و کاریو نصفه میذاری. همین انتخابای کوچیک اگه تکرار بشن، یه روز میبینی مسیرت کلن رفته یه سمت دیگه. میدونی چی سخته؟ این که بیشتر وقتا همین انتخابای کوچیک نتیجه فوری ندارن. یعنی اگه تو یه روز غذای سالم بخوری، بدنت همونه. یا اگه یه روز فست فود بخوری، هیچی نمیشه. یا شب دیر بخوابی، اتفاقی نمیفته. اما اگه همین انتخابای کوچیک تکرار بشن، بعد یه مدت یه نتیجه بزرگ میسازه. هاردی میگه انتخابا مثل دونه‌هایی هن که هر روز داری میکاریشون. حالا اینکه باغت پر از گل باشه یا پر از علف‌های هرز، بستگی به همین دونه ها داره. راستشو بخوای، من خودم اینو با پوست و استخونم حس کردم. یه مدتی خواستم یه کار کوچیک انجام بدم. مثلا هر روز 10 صفحه کتاب بخونم. نه زیاد، نه سنگین، فقط 10 صفحه. اولش سخت بود. یادم میرفت. بهونه می آوردم. ولی بعد چند هفته دیدم نه، یه چیزی داره تو ذهنم عوض میشه. فکرم بازتر شده. حرفام پربارتر شده. حتی حالم بهتره. اونجا بود که فهمیدم هاردی راست میگه. قدرت تو انتخابای کوچیکه. البته یه چیز دیگه هم هست. انتخابای ما فقط به خودمون ختم نمیشن. محیطی که توشیم، آدمای دور و برمون، حتی محتوایی که میبینیم و میشنویم روی تصمیمهای ما اثر میذارن. مثلا اگه خودتو بذاری بین آدمایی که هدف دارن، تلاش میکنن، انتخابای بهتری میکنی. چون اون فضا، اون انرژی کم کم تو رو میکشه بالا. آخرش هاردی میدونی چی میگه؟ میگه نمیتونی همیشه شرایط بیرون رو کنترل کنی، ولی همیشه میتونی واکنشت رو انتخاب کنی و همین واکنش همون انتخابای کوچیکیه که قراره مسیر آیندت رو بسازه. حالا یه سوال ازت دارم. اگه فقط یکی از انتخابا رو بخوای امروز آگاهانه انجام بدی، اون چیه؟ عجله نکن.
بهش فکر کن، چون شاید همین تصمیم کوچیک برای تو نقطه شروع یه مسیر بزرگ باشه.